سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان و امیدوارم که حالا همگیتون خوب باشه. خب نرم افزار کلاینت بوک مپ هیستوری امروز آپدیت شده به ورژن 2 و یه سری امکانات بهش اضافه شده، یه سری تغییرات داره که خب الان با هم بررسیشون میکنیم. من لاگین میکنم. خب اولین تغییری که در ظاهر اینجا میبینیم اینه که این نوار پراگرس بار اینجا 2 شده. این به این خاطر هستش که ما کمی سرعت دانلود فایل ها رو بالا ببریم و همزمان 2 فایل رو شروع میکنیم به دانلود کردن و این باعث میشه که سرعت دانلود ما تقریباً چیز حدود 2 برابر بشه. خب من میخوام حالا هیستوری طلا رو تا این تاریخ بگیرم. الان این بوک مپی که من اینجا نصب دارم هیچ هیستوری روش نیست. یک توضیحی که لازم اینجا بهتون بدم اینه که هیستوری لایبرری رو من به 2 هفته محدودش کردم به خاطر اینکه تعداد فایل‌ها خیلی زیاد نشه و از این به بعد ما حد اکثر میتونیم فایل‌های تا 2 هفته قبل رو دانلود کنیم از طریق سرور. خب همونطور که میبینید همزمان 2 فایل رو داره دانلود میکنه و این باعث شده که سرعت تا حدود زیادی بهبود پیدا کنه، سرعت دانلود. نکته دیگه که بد نیست اینجا بهش اشاره بکنم اینه که دوستان سعی کنین حتما از VPN استفاده کنید برای دانلود فایل‌ها، چون متاسفانه سیستم فیلترینگ IP سرور ما رو به عنوان یک IP VPN سرور شناسایی کرده و سرعتش رو محدود کرده. متاسفانه شما بدون VPN با سرعت خیلی پایینتری میتونید دانلود کنید، با یک VPN خوب با سرعت خیلی بیشتر رو بهتری میتونید دانلود کنید. خب همونطور که میبینید تقریبا 4 دقیقه طول کشید تا تمام فایل ها رو دانلود کنه. امکان بعدی که اضافه شده دقیقا همین سوالیه که الان اینجا داره میپرسه. ما روی این ورژن کلاینت دیتای هیستوری اندیکاتور استاپن آیسبرگ رو اضافه کردیم و میتونیم از این به بعد اونا رو هم دانلود کنیم. بعد از اینکه دانلود فایلای لایبرری به پایان میرسه اینجا از ما سوال میکنه که یه تعداد فایلم هست به نام SI هیستوری که اونا رو هم میتونیم دانلود کنیم. حالا من اینو یس میزنم که میخوام این فایلای هیستوری اندیکاتور استاپن آیسبرگ رو هم دانلود کنم. خب فایلای
فیدو من دانلود نمی کنم، نیازی بهشون ندارم، اینجا رو نو میزنم. الان ما باید یک بار خود نرم افزار بوکمپ رو باز و بسته کنیم. خب من یک مقدار از هیستوری چارت رو لود میکنم، مثلا 60 ساعت. امروز یک شنبه است و بازار تعطیله، به همین خاطر دیتای جدید نداریم. خب این دیتای روز جمعه هست و من میخوام الان هیستوری اندیکاتور استاپ اند آیسبرگ رو روی جمعه ببینم. میخوام ببینم که جمعه ما چه تعداد استاپ داشتیم، چه تعداد آیسبرگ داشتیم و در کل یک بررسی روی نمودار داشته باشم. خب یک اندیکاتوری رو من آماده کردم برای این منظور، اندیکاتوری به نام SI هیستوری. دیگه روش لود اندیکاتورها رو قطعا بلدین. حالا من یک بار اینو ریمووش میکنم، دوباره ادش میکنم. خب میبینید که ما اینجا اصلا اندیکاتور استاپ اند آیسبرگ رو نداریم. من اینو فعال میکنم و همونطور که میبینید ما الان دیتای استاپ اند آیسبرگ رو اینجا داریم. برای اینکه راحت تر دیده بشه من این چارت اندیکاتور CBD رو حذف میکنم که ما راحت تر بتونیم اینا رو ببینیم. خب برای دوستانی که توی استراتژیشون از این اندیکاتور استفاده میکنن، این میتونه دیتای بسیار بسیار عالی رو بهشون بده. دیتای استاپ اند آیسبرگ توی استراتژی خود من نقش خیلی بزرگی رو ایفا میکنه. به همین خاطر من تلاش کردم که هر جور شده بتونیم این هیستوری رو برای این اندیکاتور داشته باشیم. این هیستوری از روی خود این اندیکاتور ذخیره میشه، یعنی این چارت دقیقاً چارتیه که خود این اندیکاتور تولید کرده. ما دیتاش رو روی سرور ذخیره کردیم و از سمت سرور برای ما اینجا دانلود میشه، میتونیم ازش استفاده کنیم. نمیتونم بگم دقت 100% داره، ولی خب میتونم بگم دقت 98 یا 99% داره. اون 1-2% خطا هم ممکنه که مثلا ما اینجا عدد 219 رو داریم روی هیستوری، مثلا ممکنه روی خود اندیکاتور مثلا 220 باشه. حالا در حد 1-2 شماره بالاتر پایین تر ممکنه یه همچین خطایی رو داشته باشیم. به هر حال خواستم در جریان باشین که در حد 1-2% خطا ممکنه. حالا یه روزایی یا یک ساعتهای خاصی اینجا داشته باشیم. امیدوارم که این نرم افزار کمک کنه شناخت بهتری از بازار داشته باشین و توی معاملاتتون کمکتون کنه. خب امیدوارم که شاد و پیروز و سلامت باشین.